آیا نکاح یه پیوند قویه حاج آقا؟ بدون شک هم پیوند قوی وجود داره و هم پیوند ضعیف. از ضعیف بودنش حرف نزنید. شما فقط اینو بگید که بعد نکاح آیا دیگه جای سوالی میمونه یا نه؟ نکاح جواب همه سوال هاست. پس ما رو به نکاح هم در بیارید. دوشیزه کیه؟ دختر عموی من هستن. من همه کارهای رسمیشو انجام میدم. شما فقط خطبه ما رو بخونید. برای نکاح به وکیل نیاز داره. حاج آقا اون دخترایی که وکیل ندارن یعنی نمیتونن ازدواج کنن آخه؟ معذرت میخوام، من شاید کم میدونم. میتونید به من راهنمایی کنید؟ این دختر عاقل و بالغیه. الله اکبر. من وکیل دختر میشم. اسنادو بیار. तस्वीर मन में बस यार की तस्वीर पड़ी तेरे प्यार की. قبول میکنم. दिल ये मेरा तेरे दिल से जा मिला है रब से जिसको मांगा तू वो सिला है. ای آله رو کجا برد؟ مامان داروهاتو بخور. ببرش اونور، ببرش. مامان حتما یه جایی براش پیدا میکنه و میاد. پسرم آدمی نیست که توی خیابون ولش کنه. آره اما چرا تا الان نیومده؟ مامان دادش اومد. اومد؟ حمزه بیاله. ای وای قربونت برم. تو کجا رفته بودی پسر؟ هممونو نگران کردی. باز اینو آوردیش اینجا؟ این دوباره باهات اومد؟ برو توی اتاق مامان بزرگ، نه اتاق من. چی؟ شماها گفته بودید بدون هیچ نسبتی نمیتونه توی این خونه بمونه. پس منم باهاش نسبت پیدا کردم. من باهاش ازدواج کردم. ازدواج؟ چه مزخرفی میگی؟ شما گفته بودید که دختر نفیس داداشتون رو نمیشناسین، درسته؟ پس حالا با این دختر آشنا بشید. حاله حمزه است. از این به بعد اینطور شناخته میشه. تو که دلمو شاد کردی حمزه. پسر عزیزم یکی دونم بیا بغلم قربونت برم. با خبر اگه یه قدم جلو گذاشتی این دختره یه بی سر و پا نمیتونه عروستون شده پدر. بیا پارش کردم. این پیوند تموم شد. این پیوند اینطوری تموم نمیشه مامان. این نکاح در دفتر خدا ثبت شده. اینو خودتون بهتر از من میدونین. من همچین ازدواجی رو اصلا قبول ندارم. برو بابا دیوونه. با قبول داشتن یا نداشتن تو چیزی تغییر نمیکنه. هر چی میخواست بشه شاد دیگه. ماشاءالله دعاهای من قبول شد. خدا رو شکر. خدایا 1000 مرتبه شکرت. ببین چقدر زیبا شدن. هر دو تا بچه‌ام به هم دیگه میاد. ماشاءالله ماشاءالله. خدا حفظتون کنه. ماشاءالله. سمی اینجا خونه من حمزه و اینجا اون کسی میمونه که من میخوام. پس میخوایی منو از خونه بیرون کنین، درسته؟ تو رو نه، این دختره رو. اما این دخترم جایی میمونه که من باشم بابا. این دختر مظنونه، مجرم که نیست بابا. مظنون رو مجازات نمیکنن بلکه حق دفاع بهش میدن. همین. اونی که اعدام میشم اول بهش حق داده میشه که بتونه بیگناهیش رو ثابت کنه. اما شما اینو
شما اینو مجازات میکنید بدون اینکه بهش حق بدید. آیا این انصافه بابا؟ لطفاً ببینینش. بیا اینجا. این صورتو ببینین. شما فکر میکنید اون تهمتی که بهش زدین آیا این صورت میتونه این کارو کرده باشه؟ لطفاً بهش نگاه کنید و تصمیم بگیرید آیا میتونه این کارو بکنه؟ اون دختری که حتی نمیتونه تلفن رو درست استفاده کنه همچین کاری نمیتونه بکنه. پدر اینقدر ساده است، اینقدر مظلومه که دلم براش سوخت. پس بگو کی همچین کاری کرد؟ من نمیدونم بابا، اما من بهتون قول میدم که تا وقتی مقصر واقعی رو پیدا نکنم آروم نمیشینم سر جان. تو اون موقع من زنداش مامان مامان به خودتون بیاین. مامان بس کنید، کافیه دیگه. میکشمش. بلم کن. به خودتون بیاین مامان، به خودتون بیاین. بس کنید مامان. مگه بهت نمیگم برو تو اتاق من؟ حاله کافیه. بسه. بیا برو تو اتاق. جذاب‌ترین سریال‌های پاکستانی را در تلویزیون DDTV مشاهده کنید.